خانم آقایون سلام، ممنون که 1 و 2 رو برای تماشا انتخاب کردین. کلمه کراسوور رو چند سالیه که زیاد میشنویم، اما تعریف درست و جامعی ازش توی مستندات ایرانی ارائه نشده. حتی من میبینم که بعضی از همکارامون برای تعریف واژه کراسوور و اینکه بگن یه ماشینی آیا کراسوور هست یا نیست، از معیار قد انسان در مقابل خودرو هم استفاده میکنن. اما واقعا کراسوور چی هست؟ به چه دسته از خودروها اطلاق میشه و اصلا فرقشون با خودروهای SUV واقعی یا شاسی بلندهای واقعی در چیه؟ قدیما خودروها از لحاظ ساختار به 2 دسته کلی سواری ها و SUV ها یا شاسی بلندها تقسیم میشدن. خودروهای سواری یونیبادی بودن، یعنی ساختار شاسی و بدنشون یکی بود. از طرف دیگه خودروهای شاسی بلند بادی آن فریم یا تراک بیس بودن، یعنی ساختار شاسی و بدنشون جدا از همدیگه بود که نتیجتاً وزنشون بالاتر بود، مصرف سوختشون بیشتر بود و ترمزاشون هم ضعیف‌تر بود. به مرور زمان با بیشتر شدن ترافیک در شهرها یه مقداری حجم شاسی بلندا کمتر شد و خودروهای شاسی بلند جدیدی متولد شدن که ابعادی مثل سورنتو و سانتافای امروزی داشتن. باز دوباره یه پله رفتیم جلوتر و خودروهای شاسی بلند یه مقداری کوچیک‌تر شدن، ابعادی مشابه سوزوکی ویتارا و اسپورتیج‌های قدیمی به خودشون گرفتن و ساختار شاسی و بدنشون همچنان جدا از همدیگه بود. یکم گذشت، شرکت‌های خودروسازی به این نتیجه رسیدن که این عزیزانی که این خودروهای شاسی بلند کوچیک‌تر رو می‌خرن باهاش آفرود واقعی نمیرن، پس اصلا نیازی هم به یه خودرو شاسی بلند واقعی ندارن. همین حین ارگان‌های نظارتی هم داشتن سعی می‌کردن که یه سری قوانین سفت و سخت‌تری رو برای کاهش آلودگی هوا و کاهش مصرف سوخت خودرو به شرکت‌ها تحمیل بکنن. نتیجتاً این 2 تا هم دست به دست هم داد و باعث شد که شرکت‌های خودروساز تصمیم بگیرن که این شاسی بلندها رو بر پایه سواری‌ها بسازن، یعنی یونیبادیشون بکنن، ساختار شاسی و بدنشون یکی باشه. چرا که SUV های قدیمی برای شهر اصلا خوب نبودن، وزنشون بالا بود، مصرف سوختشون بیشتر بود، تکوناشون بیشتر بود، ترمزشون هم ضعیف‌تر بود. این شد که خودروهایی به اسم کراسوور که همون شاسی بلنداین ولی بر پایه سواری ان، یونیبادی ان، به وجود اومدن. مثال بارزش هم تو کشور ما میتونیم مثلا سورنتو رو نام ببریم که مدل 2009ش بادی آن فریم بود، ساختار شاسی و بدنش جدا بود، اما سال 2010 کراسوور شد، شاسی و بدنش یکی شد. نتیجتاً 300-400 کیلوگرم هم تو سال 2010 وزنش کمتر شد. حالا دیگه روز به روز شهرامون داره شلوغ و شلوغ‌تر میشه دوباره و نتیجتاً خودروهای کراسوور هم کوچیک و کوچیک‌تر میشن، موتوراشون هم کم حجم‌تر میشه که مصرف سوختشون هم بیاد پایین. بریم ببینیم کسرا چی میگه. کسرا! اوکی. همونطوری که مهدی توی قسمت دوم هم اشاره کرد، توی کشور کره جنوبی علاوه بر کیا و هیوندا، شرکت سانگیانگ هم به تولید خودرو مشغوله. با اینکه توی کشور ما از محبوبیت و معروفیت کمتری نسبت به 2 هموطن خودش برخورداره، اما از نظر بعضی از مشخصات فنی و تاریخچه یه سر گردن از اونها بالاتره. من نمیدونم چرا بچه پشت سر من فرستادن این بالا. اگه اجازه بدید بیام پایین. لحظه یه ذره نفسم جا بیاد. این شرکت در سال 1954 میلادی تأسیس شد و در سال 1964 هم برای ارتش ایالات متحده جیپ و اتوبوس و کامیون مونتاژ میکرد. شرکت سانگیانگ توی کشور کره جنوبی باعث به وجود اومدن یه سری اولین ها بود. اولین خودروی شاسی بلند 4 چرخ محرک، اولین تولید کننده خودروی فوق لوکس در این کشور و به طور کلی
اولین تولید کننده خودرو در این کشور. در اوایل دهه 90 میلادی این شرکت زیر مجموعه دایملر بود و مشخصاً با بنز همکاری میکرد. چند سال بعد مالکیت این شرکت به دوو موتورز انتقال پیدا کرد. تو سالهای اخیر هم زیر مجموعه ماهیندرای هند شده. اما سانگیانگ توی دنیا به دو چیز معروفه. یکی تولید خودروهای شاسی بلند و یکی تولید زشت‌ترین خودروهای شاسی بلند. اما چند سالیه که فلسفه طراحیشو عوض کرده و نمود بیرونی این طراحی خودروی تیولیه. این بار قرار نیست راجع به طراحیش پرحرفی بکنیم، فقط باید بگیم که خیلی زیباه و به سختی میشه نکته زشتی توش پیدا کرد. برامون خیلی جالب بود که چطور تونستن ترکیبی از خطوط نرم و خمیده رو با خطوط تیز و شکسته به وجود بیارن. مثلا گلگیرش رو ببینید، یه خط خیلی نرم و خمیده داره، اما یه مقدار که میاد بالاتر یه شیشه خیلی تیز داره که ممکنه دستتون هم حتی ببره. اما این طراحی خوب به داخل خودرو هم ادامه پیدا میکنه. فرمون زیبا و خوش دستش، نشانگرای دوار جذابش و به طور کلی طراحی ساده اروپاییش. سبک طراحی داشبوردش اروپاییه، یعنی سادگی در عین زیبایی. قرارم نیست بعد یه سال خستتون بکنه. اما یه طراحی خوب رو که هر خودرویی میتونه داشته باشه. بریم ببینیم اصلا کراسوورهای کامپکت چی هستن و چه مزیتی میتونن نسبت به سواری‌ها داشته باشن. خودروی تیولی در دو مدل به بازار عرضه شده، الیت و اسپورت، که مدل الیتش سانروف داره و مدل اسپورت به جای سانروف سقف رنگی و اسپویلر داره. با این حال روی هر دوتاشون یه موتور 1600 سی سی تنفس طبیعی نصب شده که از کپچر توربو بزرگتره و هم اندازه کیا سوله. 160 نیوتن متر گشتاور داره و 128 اسب بخار هم قدرتشه. اعداد خیلی هیجان انگیزی نیستند و این یعنی هر لحظه هر چیزی ممکن ازتون سبقت بگیره.
توی بحث شتاب که خیت شدیم و تیولی از نظر قوای محرکه و شتاب هیچ مزیتی نسبت به یه سواری معمولی نداره، اما یه مقداری ارتفاعش از سطح زمین بلندتره. بریم ببینیم توی آفرود مزیتی نسبت به یه سواری معمولی داره یا نه. یاد دیالوگ مهدی تو قسمت اول افتادم که شاسی بلندا رو بر اساس سایزشون دسته‌بندی میکرد. بریم ببینیم تیولی توی آفرود چیکار میکنه و مزیتش نسبت به یه سواری معمولی چیه. زور بالا رفتن که نداشت، اما یه مقداری ارتفاعش از سطح زمین بلندتره. ببینیم آیا توی این مسئله مزیتی نسبت به یه سواری معمولی داره یا نه. البته تیولی HSA هم داره که همون کمک حرکت در سربالاییه. علاوه بر اون ABS، EBD، ESP، ARP، TCS، ASR، HSA و ESS هم داره. چاله امیری آپشناش داره خیلی خوب عمل میکنه. از اینجا تازه جای حساس قضیه شروع میشه. یه مقداری ماشین سر خورد. نشون داد که تیولی تو ارتفاع از سطح زمین هم هیچ مزیتی نداره. تا اینجای کار دیدیم که از نظر ارتفاع از سطح زمین هم تیولی نسبت به سواری‌های معمولی هیچ مزیتی نداره، اما یه مقداری سقفش بلندتر از یه سواری معمولیه. پس باید از نظر فضای داخلی یه فرقی با سواری‌های معمولی بکنه. آقا یه دوست قد بلند، آقای خزری یه دست تشریف بیارید. وایسا آقا بیا منتظرن. وایسا بابا. آقا تشریف بیارید منتظرن. خسته نباشید. قربون شما. شنیدم قدت بلنده. یه تستی نیاز نمیتونه. خواهش می‌کنم در خدمت. میشه زحمت بشینید. خب این فضای پا و فضای سر خودروی تیولی خوبه؟ تشریف بیارید بی زحمت. میشه تو نمدم بشینی؟ بله. چیه داری میخوری؟ گوشتمه. در با کن. باز کن لطفا. این هم فضای داخلیه یه سواری معمولی. خب پس اینجا هم دیدیم که فضای داخلی تیولی با یه سواری معمولی هیچ فرقی نداره. پس اصلا کلا کراسوورهای کامپکت چه فرقی با سواری‌ها دارن؟ سویچش باته؟ بده من تا بهت بگم چه فرقی باشون داره.
بهترین ماشین واسه عبور و مرور تو شهرها هاچبک‌هان، چرا که صندوق عقب ندارن، خیلی راحت کنترل میشن و راحت هم پارک میشن. اما همین نقطه قوت نقطه ضعفشون هم هست، فضای صندوق کمی دارن، اتاقشون هم کوچیکه. حالا ایده اصلی تو ساخت این ماشینا این بوده که کاش میشد یه ماشینی داشته باشیم که معایب هاچبک ها رو نداشته باشه اما مزایاشون رو داشته باشه. همین. پس یعنی اینجا ما با یه هاچبک طرفیم، نه یه شاسی بلند کوچیک. به خصوص تیولی، چون ارتفاع دماغش خیلی بیشتر از اون چیزی که فکر میکردیم پایینه. پس آفرود منتفیه، چون یه کامپکت شهریه، شتابش هم کنسله. تا اینجا کار ممکنه فکر کنین کسایی که این ماشین رو میخرن یه سری آدم حوصله سر برن، اما برعکس. من نظرم چیز دیگه. نظرم اینه که اتفاقا کسایی که این ماشین رو میخرن آدمای بسیار مدرن و بروزی هن. کسایی که اصلا براشون مهم نیست تو جاده ازشون سبقت بگیرین یا اینکه سر چهارراه بخواین باشون کورس بذارین. این دسته از افراد اولویتاشون هنگام خرید خودرو یه مقدار متفاوته. اول بیشتر دنبال ایمنی هن، بعدش هم مصرف و کیفیت سواری. از حیث ایمنی که باید بگیم که کاندید خودرو سال اروپا بوده. 6 تا کیسه هوا داره که توی 10 نقطه از بدنتون هنگام تصادف حفاظت میکنه. در ضمن تمام سامانه های ایمنی و پایداری رم داره. اما سواریش، گیرباکس ژاپنی با موتورش خیلی خوب با هم دیگه مچ شدن. حتی اگه یکم حواس پرت باشین متوجه تعویض دنده هم نمیشین. ولی تعویض دستی دندهش یه مقداری عجیبه. با این دکمه‌ای که اینجاست بعد دنده رو کم و زیاد بکنید. همه چی هم داره. 2 تا صندلی جلوش گرم کن داره، هوا تاریک بشه خودش چراغاشو روشن میکنه، بارون بیاد خودش برف واکوم میزنه. چرم صندلیاش هم دوست دارم، کروز کنترل داره، LCD 7 اینچ لمسی داره، سیستم صوتی خوبی داره، حتی یه سری آپشن‌ها هم داره که مثلا نشون میده که فرمونتون چه زاویه‌ای داره یا مثلا با توجه به گازی که دارین به ماشین میدین چقدر دارین مصرف میکنین. حالا بعضیا میگن سواریش خشکه، خیلی قبول ندارم. کلا سانیانگ با عرض تیولی سعی کرده که سلیقه اروپایی‌ها رو به خودش جلب بکنه. اروپایی‌ها مشخصا یه سواری قرص و جوندار از ماشین میخوان، برخلاف آمریکایی‌ها، با یه هندلینگ مناسب. و این به معنی خوش بودن تعلیق نیست، فقط سعی میکنه یه سری تکونای اضافی رو نداشته باشه. البته سلیقه‌ایه، خیلی ها ممکنه از این سبک سواری خوششون نیاد. فرمون نرمش برقی 3 حالت است. البته من فرق خاصی بین 3 تا حالتش پیدا نکردم، اما اینجاست که میگم مدرنه و سعی کرده که خودشو با شرایط روز وقف بده. موتور کوچیک و پربازدهش مصرف خیلی پایینی داره. الحق که یک کراسوور شهریه، یعنی توی شهر اصلا بیشتر از این هم احتیاج نداره. حتی اروپایی‌ها عاشق مدل دیزلیشن که حتی قدرتش کمتر هم هست. به نظرم بهترین ماشین واسه خانوما هم هست، چرا که بازم میگم دیدش خوبه، طراحیش معقوله و کلا ماشین تو دستی. یه هاچبکه که یکم آوردنش بالا که راننده دید مناسبی توی شهر داشته باشه، به خصوص شهر شلوغ. ترکیب دید مناسب و دوربین و سنسور هم باعث میشه نه تنها خیلی راحت بتونین پارکش کنین، بلکه خیلی راحت بتونین تو بزرگراه باش دندقه هم کلا رانندگی کنین. صمیمانه از همه کسایی که تیولی دارن خواهش میکنم که تجربیات طولانی مدت خودشونو راجع به این ماشین با همون به اشتراک بذارن، زیر ویدیومون بنویسن. هزینه‌های نگهداریش، هزینه قطعاتش، خدمات پس از فروشش، نمایندگیش، هر چیزی که میتونه به بقیه هم میهنامون هم کمک بکنه رو میتونین زیر ویدیو برامون بنویسین و
ما هم خیلی خوشحال میشیم. چرا اصلا داره میره تو پارک؟ ماشین خوبیه، آغازگر تحولات خوبی هم توی کمپانی خودش بوده، ولی کم رقیب نداره. رنو کپچر و کیا سول که البته تو ایران خیلی نفروختن، فیات 500X و نیسان جوک که رقبای سرسختش به حساب میان. البته من یکی دو تا برنامه مال کشور انگلیس بود که میدیدم، تیولی و نیسان جوک رو با هم دیگه مقایسه کرده بودن. طبق نظر اون کارشناسا تیولی از نیسان جوک در خیلی از پارامترها بهتر بوده. البته میگم ما هنوز پشت نیسان جوک نشستیم و نمیتونیم که همچین قضاوتی فعلا راجع به این خودرو داشته باشیم. همینجا هم از شرکت وارد کننده نیسان جوک دعوت میکنیم در صورتی که اعتماد به نفس کافی رو نسبت به خودروشون و علل خصوص قیمت گذاری خودروشون دارن، ما حاضریم که این خودرو رو توی برنامه خودمون داشته باشیم و به خریداران و بینندگان ایرانی معرفیش بکنیم. میگم اعتماد به نفس کافی دلیل دارم چون ما برای کسی فیلم تبلیغاتی درست نمی‌کنیم. این از رقبای خارجیش. اما متاسفانه توی بازار کشور ما بعضی از عزیزان، همکاران و حتی مردم عادی این خودرو رو با جک S5 مقایسه میکنن. به نظر ما تیولی و جک S5 به هیچ عنوان قابل مقایسه با همدیگه نیستن، چرا که اصلا توی سایز و کلاس متفاوتی با همدیگه قرار دارن. اصلا اون مسئله رو بذاریم کنار. خودرو تیولی ماشینی که تو اروپا داره میفروشه و توی کره هم داره مونتاژ میشه توسط یه شرکت با سابقه، اما خودرو جک S5 که اصلا شترگاو پلنگ چینیه و از این طرف توی کشور خودمون توی کرمان موتور هم داره مونتاژ میشه و از لحاظ کیفی حتی کیفیتش از خودرو L90 و ساندرو هم پایین‌تره و تونسته 2 تا ستاره کیفی از کیفیت و استاندارد ایران دریافت بکنه. پس از لحاظ کیفیت هم این 2 تا خودرو با هم دیگه قابل مقایسه نیستن. اما مسئله سوم، مسئله ایمنیه این 2 تا خودرو. من میخونم تو بعضی از سایت‌ها که میگن جک S5 ایمنیش با تیولی یکی، هر دو 5 ستاره ایمنی گرفتن، در صورتی که این اشتباهه. خودرو جک S5 5 ستاره ایمنی از چین گرفته. Any injuries? None at all. Nothing. Not a scratch. What about the car? No damage at all. Really? No. That's a pass. You ready? خیلی از خودرونویسا و محققای اروپایی اصلا مسخره میکنن تستای ایمنی چینی‌ها رو و اصلا 4 تا کیسه هوادار نمونه اتوماتیکش، در صورتی که تیولی که ایمن‌ترین مینی کراسوور دنیا هم لقب گرفته 6 تا کیسه هوا داره. اینم از مسئله ایمنیش. برمیگردیم به مسئله شتاب که بالاخره علاقه‌مندان به خودرو بیشترم دنبال این مسئله هستن. خودرو تیولی رو گروه خودروبانک تست کرده و شتابش رو هولوش 13.5 اعلام کرده. از طرف جک S5 اتومات رو هم گروه اسب بخار تست کرده و اونم همین هولوش عدد 13.5 رو براش اعلام کرده. پس نتیجه میگیریم که تیولی با موتور 1600 تنفس طبیعی داره پا به پای خودرو جک S5 توربو با موتور 2000 و گیربکس 2 کلاچه میره. اینه بهش میگن مهندسی واقعی. ما قصدمون این نیستش که جک S5 رو بکوبیم یا بگیم ماشین خیلی بدی. البته خودم شخصا با قیمت گذاریش مقداری مشکل دارم. ما فقط میگیم که
مقایسمون رو بیایم درست انجام بدیم. واقعا یه خودروی چینی جک اسپایپ قابل مقایسه با تیولی نیست. این مقایسه های اشتباه، این استدلال های اشتباه باعث میشه که الکی قیمت بعضی ماشینا بره بالا، یه مقداری آشفته بشه بازار، خیلی ها انتخاب غلط انجام بدن در رابطه با خودرویی که میخرن. تمام حرفمون اینه که یه مقداری بیشتر فکر کنیم، بررسی کنیم و استدلال هامون رو منطقی تر توی بازار خودرو انجام بدیم. همین. حالا کسرا مالک تیولی هم میخواد خوشبشی بکنه، صحبتی بکنه، چند تا سوال ازش بپرسه، ببینیم کسرا چی میگه. در خدمت دوست خوبم آقای امین اقبال هستیم، مالک خودروی تیولی. امین جان سلام علیکم به بیننده داشته باشید. سلام به همه بینندگان مستند 1 و 2، در خدمتتون هستم. متشکرم، خیلی ممنون. خب امین جان، توی کشور ما تیولی یه سری رقیب هم داره. چی شد که شما این ماشین رو خریدین؟ ظاهر قشنگ این خودرو، من وقتی ماشین رو تبلیغاتش رو دیدم جذبش شدم. وقتی از نزدیک دیدم متریال خوبش، ایمنیش، مصرف کمش و قیمت مناسبش. بسیار عالی. خب چند وقته که ماشین خریدی؟ من تقریبا 4 ماهه که این ماشین رو خریدم. چند تا رو کار کرده؟ 6000 کیلومتر. خب نظرت راجع به ماشین چی بوده، راجع به عملکردش؟ کلی از ماشین راضی هستم و ماشین خوبیه باز نسبت به قیمتش. خب بریم راجع به نمایندگی شرکت سانگیانگ صحبت کنیم توی ایران. از همون موقعی که ماشین سفارش دادی و تحویل گرفتی و حالا خدمات پس از فروشش ذره برامون صحبت کن. من موقعی که ماشین رو سفارش دادم قرار بود این ماشین رو به من 120 روز کاری تحویل بدم، ولی بیش از 8 ماه طول کشید که من ماشین رو تحویل گرفتم. و یه انتقاد دیگه ای هم که دارم، قرار بود به من یه لاستیک زاپاس بدم ولی متاسفانه جاش بهم یک کیت پنچرگیر دادن. هزینه زاپاس رو به من برگردوندن و من تونستم از بازار آزار با قیمت پایین‌تر این لاستیک رو تهیه کنم. ما فیلم برداریمون حدود 2-3 روزی طول میکشه. قبل از اینکه ما فیلم برداری بکنیم با امین جان صحبت کردیم و توی سری از منابع هم نظرات کسانی که تیولی داشتن رو بررسی کردیم. خیلی از اونها همین انتقادی که امین جان هم الان فرمودن رو داشتن. این شد که ما با مدیرای شرکت رامک خودرو تماس گرفتیم و این انتقادات رو بهشون بازتاب دادیم و ازشون خواستیم که اگر جوابیه‌ای دارن و پاسخی میخوان به این مشکلات و مسائل بدن، میتونن توی برنامه ما این کار رو انجام بدن. اما تا این لحظه هم رغبتی برای این کار نشون ندادن و حتی برای پاسخگویی به مشتریان خودشون هم نخواستن که توی برنامه حضور پیدا کنن. ما همینجا اعلام میکنیم که اگر جوابیه‌ای دارن و پاسخی میخوان به این مشکلات و مسائل بدن، ما میتونیم توی قسمت‌های بعدی نظرشون رو بازتاب بدیم. خب امین جان، دیگه کلا راجع به ماشین نظر خاصی، صحبت خاصی نداری؟ نه، ممنون از شما و همکارانتون. لطف کردید کسرا جان. قربون شما، زنده باشید. مرسی از اینکه همراه ما بودین. متشکرم که تا اینجا ما رو تماشا کردید. بریم سراغ بخش بعدی. دادم من خواستم زودتر خداحافظی. خب وارد بخش دوم میشیم و اخبار دنیای خودرو. آقا مهدی بفرم. اولین خبرمون مربوط به آلودگی هوای تهران. متاسفانه آلودگی هوای تهران روز به روز داره بیشتر و بیشتر میشه، نسبت به سالهای گذشته بدتر و بدتر میشه و هیچ کس هم درست حسابی پاسخگو نیست، هیچ کس هم سعی نمیکنه که وضعیت رو بهتر بکنه. واقعا درگیری بحرانی شدیم که اگه زودتر نجنبیم کلامون پس معرکه است. همه درگیرن، خیلی‌ها درگیرن، خیلی از مدیرا درگیرن، خیلی از خودروسازا درگیرن، حتی بعضی از مردم هم درگیر این مسئله است. اما خبری که مشخصا امروز روبروی منه مربوط به خودروسازان دیزلیه. طبق قانون خودروسازان دیزلی از ابتدای مهر ماه امسال موظف بودن که روی تمام خودروهاشون فیلتر دوده نصب بکنن، اما دارن بهانه میارن. گرونه، سخته، باید از خارج تهیه بکنیم و 1001 بهانه دیگه. دارین با جون مردم بازی میکنین. مدیر عامل کنترل کیفیت هوای شهر تهران هم از این مسئله گلایه کرده، ولی گلایه به چه دردی میخوره؟ من نمیدونم کیه که باید دست به کار بشه جلوی این مسئله رو بگیره. به خدا سربه داره توی ریه مردم میشینه و با جون آدما بازی میکنه. یکی رسیدگی بکنه، خواهش میکنه.
خب چند وقت پیش پلاک شدن خودروهای گازسوز با مشکل روبرو شده. خیلی‌ها علت این مسئله رو یه سری کلیپ و ویدیو می‌دونستن که توی فضای مجازی پخش شده، مبنی بر این که یه سری از خودروهای گازسوز توی پمپ گاز منفجر شدن. اما علت اصلی این مشکل رد شدن این خودروها توی تست آلایندگیه. یعنی دقیقاً همون چیزی که اصلا خودروهای گازسوز به خاطرش به وجود اومده. من اصلا کاری با این مسئله ندارم. من میخوام یه چیز دیگر رو، یه تجربه که خودم داشتم راجع به خودروهای گازسوز براتون بیان بکنم. سال 93 من یه دونه سمند LX مالتیپلکس دوگانه سوز 0 کیلومتر داشتم. یه شب تو پمپ گاز بزرگراه حکیم با 4-5 تا از دوستان بودیم. سوختگیری کردیم. بعد از سوختگیری به محض اینکه من سویچ خودرو رو باز کردم، درب مخزن سوخت من با فشار بسیار زیاد پرت شد توی بزرگراه. گاز با فشار زیاد از ماشین داشت خارج میشد. امداد خودرو اومد، موبایلامون رو گرفتن، گفتن کوچکترین ارتعاشی ممکنه باعث انفجار بشه، پمپ گاز رو بستن. شب خیلی بدی بود. معلوم نیست، نمیدونم واقعا چی کار داریم میکنیم. جون آدما خیلی راحت داره به بازی گرفته میشه. ممکن بود اون شب 1001 اتفاق خیلی بد بیفته. اصلا کاری با مصرف سوخت و آلایندگی و اینا ندارم. تو رو خدای فکری بکنین ماشین اگه منفجر میشه جلوش رو بگیرین. نمیدونم دیگه واقعا چی بگم. شاید امروز خبر بد داریم. واقعا. و اما پایان آذر ماه آخرین مهلت بخشودگی جریمه‌های معوق رانندگی. مردم در جریان باشین که طبق گفته پلیس اگر تا آخر آذر ماه جریمه معوقتون رو پرداخت بکنین مشمول 2 برابر شدن نمیشه. سازمان حمایت از مصرف کننده هشداری داده که اگر کسی بخواد خودروی وارداتی پیش خرید بکنه حتما باید از نمایندگی‌های این کارو بکنه که مستقیما از شرکت مادر مجوز این کارو دارن. برای اینم که بفهمید چه شرکتی مجوز رسمی داره یا نه میتونید از آدرس سایتی که روی صفحه نوشته شده استفاده بکنید. اما مؤسسه جهانی مکنزی تحقیقی انجام داده و متوجه شده که ایرانی‌ها 2 برابر بیشتر از ترکیه‌ای‌ها و 3 برابر بیشتر از آلمانی‌ها و فرانسوی‌ها بابت خودرو مجبورن که پول بپردازن. و خبر ناراحت کننده ما ماشینامون کیفیتشون پایینه، درآمد مردم خب مسلماً به نسبت کشورهای پیشرفته‌تر پایین‌تره، اما بازم 3 برابر اونا باید پول پای ماشین بده. مازراتی یه برند لوکس ایتالیاییه که به تازگی هم یه خودروی شاسی بلند به نام لوانته رو تولید کرده. چندی پیش هم عکسی منتشر شده مبنی بر اینکه یک خودروی لوانته وارد مرزهای ما شده. خبر خوبه برای طرفدارای خودروهای مازراتی. اما کیا کادنزا تو کشورمون هست و میشناسیم، همون باهاش آشناییم. مدل 2017ش اومده بیرون و در حال فروشه. مدل 2017ش با اینکه خیلی امکاناتش بیشتر شده، طراحیش خیلی بهتره و کیفیتش هم بالاتر رفته، اما $1000 نسبت به مدل‌های قدیمی ترش ارزون تر شده. و این نشون میده که کره‌ای‌ها چجوری عزم خودشون رو جذب کردن که توی رقابت با غولای خودروسازی در جهان کم نیارن. یه چیز دیگه شون هم که البته نشون میده انصافشون. خب بعد از خبر خوب برای طرفداران خودروهای ایتالیایی، یه خبر خوب برای طرفداران خودروهای انگلیسی داریم. قراره بعد چند سال تعویق بالاخره توی تهران نمایشگاه خودرو برگزار بشه، اما جالب‌تر از اون حضور یه برند انگلیسیه و اون برند جگواره. قراره که توی 3 مدل XF، XE و XJ توی جاده‌های کشورمون حضور پیدا کنه و قیمتی هم حدود 320 میلیون براش در نظر گرفته شده. خب رسیدیم به آخرای قسمت سوممون. خیلی خیلی متشکریم که تماشامون کردین و طبق روال همیشه هم که میدونین چه شکلی میتونین با ما در ارتباط باشین. بازم میگم خیلی خیلی صمیمانه منتظر شنیدن نظرات و پیشنهاداتتون هستیم. ممنون که تماشامون کردین. خدا نگهدارتون. خداحافظ.